أربع خمسة خلانا جوچول بتوات داملت انت خوب اتلون ويرنجو بتوات شو تارد علي تيخول ويرنجو بيت بقال تشرارة بنداي حقيقات يرخائيت بين مدن مكمل مبيتايل برخشلي شامن تانين امپرسوبت قد چيبت ملت مخايونة چيبت مخايونة جو صدره بلچت خايومت على لينتي خد انا چتويتا چتوي شدري تاني عبيتم بسن من نوخن بطلابن من نوخن قد بتخزيتون لعصرتا انا هم سميعتي بشوميتون من نوخن باكورن سجولي چون اشت اني بكارت اخوني مغبة دكتور نبونيت نمرود بكرة مني انا من نوخن بكارة باكور من چلوخن بكارة باكورن من چلوخن بكارة باكورن من چلوخن ان بس مالوخن قدي تيمون اني نكتيت متيلوخن قد تخمنيات برينكاتوخن قايد جببون قايد تيمون مدمن دي جارج ودن ولا هالأديولم بيد جداني تريسرش مد پاسل تا انا جاي اون و شنيو هل دادي قلن شنيو بیاین تانی تونی عدیه کت اکالا بشمایتون ورد آخرش بشمیلو خنانا پمزمن قدی تیمو کت ارپاشنت بیتاین انشولانت لن ویده ودن جو دچ تاون قدیشه مار خطرت ایدی آتر بيتشلايخ مارخ باروكان لخامسوملي لشانديا إن هيمانوت إتلان إن زيت إتلان يتوا تلمتا بتبيشا بوس بايلا خويادان مغزخلي قد آوا خطرت إيدت باروكان مارا بشمشي بودجيت قديان سيرويات يابونا أربي كإما أربي خمشة كإما أربي شوا كإما خمشي كإما هلم ليلة بشتغل تبودجي كاتن تخصيص ليلة دوكتا رابا من إدارات أورغانت أطرز جداني شرائطينا قد أي بودجي أنا شكيلون من دوي متويرين جو مجلس الله بليخن أنا شكيلون اولین شاخص بیتاین ابوجه با ایپالیلا خبوجه لگت تعداد درای جسندی قدریه که انتخابات مجلس ملاک متویان به نام خداوند بخشنده مهربان به شما میگویم دشمنان خود را دوست بدارید با کسانی که از شما نفرت کنند احسان کنید لوقا باب 6 آیه 27 با عرض تبریک هفته بسیج و سلام به روح پرفتوح معمار انقلاب آرزوی سلامت و طول عمر مقام معظم رهبری و سلام به محضر همکاران محترم هیئت رئیسه و ملت شریف ایران خصوصا مردم فهیم و شریف آشوری که با حسن اعتماد خویش 3 دوره امانت وکالت خود را به بنده سپردند امیدوارم توانسته باشم به معنای واقعی نماینده آنان بوده باشم. جناب آقای رئیس جمهور ضمن تشکر از زحمات شبانه روزی اون جناب از حضورتان میخواهم دستور پرداخت به موقع و 100% بودجه تخصیصی اقلیت‌های دینی را صادر فرمایید. متاسفانه بودجه همواره در ماه‌های پایانی سال به حساب انجمن‌ها واریز می‌شود. دستور فرمایید در راستای فراهم نمودن فرصت برابر و تحقق شعار عدالت محوری از نیروهای توانمند و مدیران موفق و با تجربه آشوری و دیگر اقلیت‌ها در مدیریت‌های ملی و کشوری استفاده شود. دستور فرمایید هزینه آب و برق و گاز کلیسا، اماکن مذهبی اقلیت‌های دینی،
واقع در روستاها همانند سایر اماکن مذهبی مجانی شود. به وزارتخانه ها ابلاغ فرمایید در حل مشکلات اقلیت ها مساعدت نمایند. از آقای دکتر لاریجانی ریاست مجلس خواهانم تا ماده 881 مکرر که مدت مدیدی است در کمیسیون قضایی به مجلس بیاد. از حضرت آیت الله لاریجانی ریاست محترم خواهانم نسبت به رفع نواقض شهادت، قصاص، مسائل ارث و وراثت به خصوص ماده 881 مکرر قانون مدنی که باعث فروپاشی خانواده هایمان می شود چاره‌جویی فرمایند. از وزیر محترم آموزش پرورش می خواهم با گذشت 2 ماه از سال تحصیلی دانش آموزان آشوری فاقد معلم دینی هستند دستور استخدام و بکارگیری نیروهای لازم را نمایند. مدارس ما مجانا در اختیار وزارت آموزش پرورش می باشند. متاسفانه هزینه عوارض شهرداری ها را هم انجمنان می پردازند. دستور پرداخت مسئولین را بفرمایید. با وزارت ورزش و جوانان می خواهم نسبت با گذشت بیش از 1 ماه از وقت ملاقات تاکنون دیداری نداشتم. جشنواره بین‌المللی فرهنگی ورزشی تموز آشوریان ارومیه که بیش از 11 سال برگزار شده در برنامه سالانه ورزشی کشور قرار داده بودجه خاصی تخصیص شود. درخواست می شود بودجه جهت 2 باشگاه ستاره آشور تهران، آشور ارومیه که تیم فوتبال آن مقام اول شهرستان را داراست در نظر گرفته شود. از وزیر